یک بخش مهم جنگ نرم استعمارگران از اینکه ملت را، حالا ملت ما رو یا هر ملتی رو که دارای استعدادی است، از استعداد خودش غافل کنن، او رو بی‌اعتنا کنن به اون استعداد، یا حتی به وضعی برسانن که خود او منکر این استعداد بشه، اینقدر بگن نمیتوانی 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 که باورش بشه نمیتوانم، به خودش بگه نمیتوانم. یکی از کارهایی بوده که رایج بوده از اولی که استعمار وارد کشورها شد. یکی از کارها همین بوده. در آفریقا تمدن‌های بزرگی وجود داشته، در بخشی از آفریقا، در غرب آفریقا، در نقاط دیگر، که اینها به کلی نابود شده، از بین رفته. نهرو در این خاطراتش در نگاهی به تاریخ جهان میگه که قبل از اینکه انگلیس‌ها وارد هند بشوند، هند از لحاظ صنایع داخلی خودش، صنایع اون روز، قرن 19 اوایل قرن 19 یک کشور خودکفا بود. انگلیس‌ها که وارد شدن، اول کمپانی هند شرقی، بعدم دولت انگلیس وضع رو به جایی رسوندن که هندی‌ها احساس می‌کردند که جز با مصنوعات انگلیسی و خارجی امکان زندگی وجود نداره. انکار توانایی‌های یک ملت وقتی که غفلت از توانایی خود بر ملتی حاکم شد، غارت اون ملت آسان میشه. ببینید، غفلت و غارت اینا مکمل همه. غفلت مقدمه غارت، غارت افزایش دهنده غفلته. غفلت و غارت با هم دیگه همراه. این در مورد کشورهایی که مستقیم تحت استعمار بودن صدق میکنه. در مورد جایی مثل کشور ما که استعمار مستقیم هم نشده صدق میکنه. لذاست که میخوان غافل باشیم.